سلام دوستای عزیز، با امید این که حالتان خیلی خوب باشد. چطور می توانیم یک ایمیل آدرس را در گوشی موبایل خود بسازیم؟ برای یاد گرفتن این عملیه این ویدیو را تا آخرش تماشا کنید. خب می رویم ایمیل آدرس خود باز می کنیم و در اینجا با امو لوگوی ایمیل کلیک کنید، امو لوگوی ایمیل خود، و این صفحه برای شما باز می شود. از اینجا add another account را کلیک کنید و یک صفحه جدید را برای شما نشان می دهد و از اینجا شما می توانید امو ایمیل یاهو بزنید یا گوگل. ایمیل گوگل خوب است، امو را کریت می کنید. خب این صفحه برای شما باز می شود. چکینگ اینفو، و در اینجا شما کریت اکاونت بزنید. فور مای سیلف و فور مای بیزنس هر دویش یکی است، کدام فرقی خاصی نداره. اما فور مای سیلف ما کلیک میکنم و این صفحه که نیم و دیگه امو لاست نیم از شما میخواهد که شما باید امو رو بنویسید. ما نام تخلص خود می نویسم اینجا. نام تخلص خود نه، البته یک امتحانی ایرا می سازم و اینجا می نویسم که یک نام، مثلا می نویسیم احمد علی. نیکست را کلیک می کنم و در اینجا بیسیک اینفورمیشن است که امو میل یعنی مرد و تاریخ تولد خود 2008 مثلا جولای ایران تقریبا تو میمونم 4. خب در اینجا ایمیل آدرس خود وارد میکنم و ایمیل خود که شما وارد کردین، هر قسم ایمیلی که بود رو وارد کنید و در اینجا پاسورد خود مثلا احمد 123 را می نویسم و نیکست را کلیک میکنم. در اینجا شماره موبایل خود شما می دهید. هر کشوری را که در هر کشوری که زندگی میکردین از امو بخش بیرق او را انتخاب کنید و نیکست را کلیک کنید. خب چینل شما جورد شد. از اینجا پایین بیایید و این را تیک بزنید و بگویید که I agree. خب به امین راحتی یک ایمیل ساختیم. دوباره سر لوگوی ایمیل کلیک کنید و ایمیل جدید خود را انتخاب کنید از بخش ایمیل. از اینجا من میایم و ایمیل جدید خود احمد علی را کلیک میکنم و این هم ایمیل جدید من شد. خب دوستای عزیز، این بود ویدیو امروزی. با امیدین که خوشتان آمده باشد. منتظر ویدیوهای بعدی ما هم باشید. تا ویدیوهای آینده، خدا نگهدار.